این عکسی از روستای زیبای عمامه که در شهرستان خوش آب و هوای شمیرانات قرار داره. در سفری که ناصرالدین شاه برای شکار به این روستا میره، دختر چوپونی رو میبینه که در حال چروندن گله بوده و کمی با اون گپ میزنه. این دختر روستایی تو همون چند لحظه دل شاه رو طوری میبره که شاه بلافاصله بعد از برگشت از شکارگاه دستور میده که این دختر رو به قصر بیارن. ناصرالدین شاه اون رو صیغه میکنه و به دست جیران، محبوب ترین همسر خودش، میسپاره تا آداب و رفتار زندگی درباری رو بهش یاد بده. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. اسمش فاطمه بود، اما همنشینی با سلطان صاحب قران انیس السلطانش کرد. اون توی یه خانواده گرجی تبار در سال 1221 خورشیدی در روستای عمامه به دنیا اومد. پدرش زمانی که هنوز خردسال بود درگذشت و کمی بعد مادرش دوباره ازدواج کرد. فاطمه رو به عمه و عموش که مجرد بودن سپردن. فاطمه تا زمانی که جیران زنده بود به جیران خدمت میکرد و جزء نزدیکان سگلی محبوب شاه بود و تا لحظه مرگ جیران اونو رها نکرد. بعد از مرگ جیران همه اموال از جنب خونه و اساس و مهمتر از همه محبت سلطان به فاطمه رسید و تبدیل به سوگلی حرمسرا شد. در این زمان فاطمه از شاه لقب انیس الدوله گرفت. البته روایت دیگه‌ای هم از ورود فاطمه به دربار وجود داره. تاج السلطنه دختر ناصرالدین شاه که علاقه زیادی به انیس الدوله داشت، نوشته که او به وسیله عمش برای همراهی و خدمت جیران به حرم اومد و در همون جا موندگار شد. هر کدوم از این دو روایت درست باشه، به هر حال انیس الدوله بعد از مرگ جیران جای اونو توی حرمسرا گرفت. انیس الدوله زنی عاقل، باهوش و با اخلاق بود. خیلی ساده، آرام و با وقار، با صورتی سبزه و معمولی، بلکه یه مقداری هم زشت، اما شدیداً با اقتدار. انیس الدوله در 20 سال پایانی سلطنت ناصرالدین شاه بدون اینکه عقد دائم باشه، بانوی اول و قدرتمندترین زن ایران بود و تونسته بود از شاه نشان حمایل آفتاب و تمثال همایونی بگیره. اون در روزگاری که مردان جرأت نگاه کردن تو چشمای ناصرالدین شاه نداشتن، در مقابل او ایستاد و به حکم آیت الله سید محمد حسن شیرازی قلیانهای سلطنتی رو شکست و در مقابل اعتراض همسر تاجدارش گفت: اون کسی که ما رو بر شما حلال کرده، کشیدن قلیان رو حرام کرده. انیس الدوله عاشقانه شاه رو دوست داشت. در زمان سفر ناصرالدین شاه به فرنگ، انیس در نامه‌ای به شاه نوشت: وقتی شنیدم آخرای ماه ذی‌حجه وارد انزلی میشید، یه دنیا ذوق کردم. ای خدا، روزی باشه من زنده باشم و شاه رو ببینم. تا توی نعمت هستیم هیچ قدر نمیدونیم. فی‌الحال حال سگ و گربه و شغال بهتر از حال ماست. جالبه بدونید که شاه هم در سفر سومش به فرنگ وقتی دید روز ولنتاین شده و شنید که عشاق در این روز به هم دیگه نامه می نویسن، کارت پستالی خرید و برای انیس الدوله پستش کرد. همین علاقه شاه امتیازاتی رو براش به همراه داشت. انیس الدوله میدونست که اگه بخواد در دربار ایران رشد کنه، باید خودشو از زیر سایه حرمسرا بیرون بیاره. قدم اول سواد داشتن و کتاب خوندن بود. اون با کمک معلمانی که در حرم بودن سواد خوندن و نوشتن رو آموخت و همین باعث شد تا بیشتر مورد توجه شاه قرار بگیره. انیس الدوله خیلی زود تونست با اصول سیاست و کشورداری آشنا بشه. به نظر میاد که الگوی انیس الدوله توی این راه مهد اولیا، مادر ناصرالدین شاه بود. البته انیس الدوله 2 تفاوت اساسی با مادر شاه داشت. اول اینکه او تا پایان عمرش زن عقدی ناصرالدین شاه نشد و برخلاف مهد اولیا که جایگاهی در دربار محمد شاه نداشت، با وجود اون که صاحب فرزندی هم نشد، پیش شاه اعتبار خیلی زیادی داشت. محل اقامت اصلی شاه اقامتگاه انیس الدوله بود. معیرالممالک نوه ناصرالدین شاه در یادداشت‌های خودش نوشته که شاه در شب با هر چند زنی که میخوابید در نهایت به اتاق انیس الدوله میرفت و شب رو در کنار او به صبح میرسوند. تا زمانی که مهد اولیا زنده بود، حرم شاهی رو اون اداره میکرد و کسی هم جرأت حرف زدن روی حرف مادر شاه نداشت. اما با مرگ مهد اولیا همه منتظر آشوبی بزرگ در حرمسرا بودن. با رسیدن خبر مرگ مادر شاه، انیس الدوله بلافاصله اداره امور حرمسرا رو به دست گرفت و جای مهد اولیا رو پر کرد. انیس الدوله بعد اینکه قدرتش رو در حرمسرا گسترش داد، موفق شد رقیب‌هایی مثل امین اقدس و زنای عقدی شاه مثل شکوه السلطنه مادر ولیعهد رو به حاشیه برونه.
خیلی زود وارد جریان سیاسی شد و جریان خودش رو تشکیل داد. اون بسیار کتاب میخوند و قواعد بازی رو خوب میدونست. شاه هم ازش حرف شنوی داشت و در بیشتر کاراش با اون مشورت میکرد. همین باعث شد تا جریان‌های سیاسی اون دوران رو به سمت خودش بکشه. اون در بسیاری از عزل و نصب‌های دربار دخالت میکرد. این قدرت سیاسی با بخشیدن اموالی توسط ناصرالدین شاه به انیس بیشتر هم میشد. او به عنوان یکی از ثروتمندترین زنان ایران در امور کشور اعمال نفوذ میکرد. انیس‌الدوله به شیوه مهداولیا در امور تشریفاتی هم وارد شد و از اونجایی که ارتباط دربار ناصرالدین شاه با کشورهای دیگه بیشتر شده بود و مهمونای زیادی به ایران می اومدن، انیس وظیفه پذیرایی رسمی و به خصوص همراهی با خانم‌های فرنگی رو به عهده می گرفت. او نخستین زنیه که در منابع فرنگی با عنوان ملکه ازش یاد میکنن. همینطور او اولین ملکه ایرانه که با شاه تا مسکو رفت. با اینکه ناصرالدین شاه در سالهای آخر عمرش سوگلیای زیادی به دربار آورده بود، اما هیچ کدوم جایگاه انیس رو پیش او نگرفتن. 12 اردیبهشت 1275 خورشیدی ناصرالدین شاه ترور شد. صبح اون روز انیس‌الدوله به شاه التماس کرد که اون روز رو توی حرم بمونه، ولی شاه به حرفش گوش نکرد. بعد از کشته شدن شاه دیگه کسی انیس‌الدوله رو روی پای خودش ندید. بعد از رسیدن مظفرالدین میرزا به تهران به عنوان شاه تازه، انیس حرم رو ترک کرد و به خونش که نزدیک دروازه قزوین بود رفت. مهیرالممالک نوشته که انیس‌الدوله بعد از مرگ شاه چند ماهی بیشتر دوام نیاورد. روزی که مقرریش رو به صورت دسته اسکناس 10 تومانی براش فرستادن، با دیدن تصویر ناصرالدین شاه روی اسکناس اونقدر به سر و سینه‌اش زد که از حال رفت و چند روز بعد درگذشت. خانه انیس‌الدوله به شماره ثبت ملی 10403 روبروی مهدیه تهران امروز قرار داره و در اختیار اتحادیه گوش فروشانه. انیس‌الدوله به کارهای خیر علاقه زیادی داشت و از دریای اموالی که شاه بهش داده بود بخشش میکرد و در هر فرصتی مراسم‌های مذهبی برگزار میکرد. اون بخش قابل توجهی از مال و ثروت خودش رو به آستانهای مقدس امام حسین و امام رضا بخشید. اینطوری بود که پرونده‌ای که از زنان قدرتمند تاریخ معاصر ایران که در حدود 20 سال ملکه بی تاج و تخت تاریخ ایران بود بسته شد. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیتامون حمایت بکنید.